همون جامعه قبلی که من خودم جزء منتقدینش بودم، چون انتقاد امریست ضروری، مستمر، جاودان، پاینده، همیشه باید منتقد بود. این معنیش دشمنی نیست، معنیش مخالفت 100% نیست. بگذاریم. همون سازمان دولتی، همون تشکیلات قانون خانواده رو گذروند، حمایت از زنان رو برنامه ریزی کرد و یکی پس از دیگری حقوق حقه زنان رو بهشون داد. ما مردم آمدیم اون نظام رو واژگون کردیم و ما مردم آمدیم به یک نظام جدیدی رأی دادیم که این بلاها سرمون بیاد. اینها هیچ چیز نبود جز اینکه ما مردم در سال 57 که فریاد می زدیم خدا، قرآن، خمینی، جمهوری اسلامی، نه از تاریخ چیزی می دونستیم، نه از سیاست چیزی می دونستیم، نه از امور اجتماعی. در این زمینه بی سواد بودیم. حتی اگر استاد دانشگاه هیچ فرقی نه. ما یک اشتباه تاریخی کردیم و خود اون رو در یک کله انداختیم. امروزه مرد و زن، کوچک و بزرگ، خردسال تا کهنسال، در تله مخوف یک گروه دینکار غیر متعز، نمیتونم کلمه ای به کار ببرم، میترسم که بعد مورد ملامت آقای دکتر قرار بگیرم، دروغو حداقل، دروغو. اینها مردمانی هستن که به خودشون هم دروغ میگن. اینهایی که آمدن گشت ارشاد درست کردن و میخوان که مردم چارقت و چادر و چه و چه سرشون بکنن، خودشون در خانه هاشون، در خلوت خودشون به خوبی میدونن که اگر چند تار موی یک زن بیرون باشه، عرش خدا به لرزه نمیاد، خداوند به خشم نمیاد، آتش دوزخ نمیدونم تنوره نمیکشه، هیچ اتفاق عجیبی نمیفته. چرا؟ برای که این آقایون بیشتر از سایر مردم به خارج سفر کردند و دیدند. گمان نکنید که فقط این دولت مرداشون به خاطر پاسپورت دیپلماتیک میرن و میارن. نخیر، آخوندای پس پرده، مجتهدین، آیت الله هایی که در سال شما نامشون هم نمیشنوید، پیوسته در هواپیما هستن، برای چشمشون به استرالیا میرن، برای گوش و حلق و بینی به لندن و به تهران کلینیک میرند، برای نازایی زنشون به فلان بیمارستان، و اینا مرتب در سفر هستن. در اوایل انقلاب من به خوبی این صحنه رو یادمه که در هواپیمای ملی بودم در سال 61-62. اون سالها هواپیما داشت در لندن می نشست که سرمهماندار به مهماندار زمینی با تلفنش خبر داد که آقا حاج آقا آقای فلانی، حالا اسمم میبرم، آقای کنی تو هواپیما هستن، پیاده میشن، مواظب باشید، بهشون احترام بگذارید، ازشون پذیرایی کنید. اینا پی بعد معلوم شد که ایشون هر هفته میاد به انگلیس. نه، اینا دنیای خارج رو دیدن. اینها دیدن که زنها نیمه اوریان میان از تو خیابونا عبور میکنن، اخلاق جامعه هم از جاش تکان نمیخوره، مردها هم تحریک نمیشن، هیچ اتفاقی نمیفته. و بعد اگر این خدا شامل بر تمام بشریت، خدای همه انسانهای روی زمینه که تو ادعاشم میکنی و میگی، پس چرا اونجا هیچ عکس العملی نشون نمیده؟
میگذاره که اینا خوشترین مردم باشن، مرفهترین مردم باشن، تمیزترین مردم و داناترین مردم باشن. نه، چنین نیست. یک عامل فقط وجود داره، اون این است که همین آقای خامنه ای، شخص آقای خامنه ای و دوروبریاش و مراتب یک درجه تا دو درجه پایین تر اگر بنشینن با هم صحبت بکنن، اتاق فکر تشکیل بدن، به خودشون میگن که ما این کاره نبودیم، ما نتونستیم تولیدات مملکت رو در یک روند توسعه حفظ کنیم، این کاره که نکردیم هیچی، میزان تولیدات کم و کم و کم شد، ما نتونستیم توسعه اقتصادی رو دنبال کنیم، نه تنها نتوانستیم توسعه اقتصادی رو دنبال کنیم، بلکه به درجات منفی رسیدیم، نتوانستیم تورم رو کنترل بکنیم و کار تورم به اینجا رسیده. مجموعه این شرایط نان رو از سفره مردم بیرون آورده. در مملکتی که نان بر سفره مردم نباشه چه چیزی میتونه باشه؟ بهداشت هست، آموزش و پرورش درست هست، تعلیم و تربیت درست هست، روابط اجتماعی صحیح و درستی هست؟ نه، ما اینا رو همه رو با داس مرگ زدیم و قطع کردیم و بریدیم و اومدیم جلو. اما ما باید اعلام حضور کنیم، ما باید بگیم که ما اینجا هستیم و برای این که ما اینجا هستیم باید یک شرطی بگذاریم و مردم رو وادار کنیم که این شرط رو اجرا کنن، با اونم حجاب. وگرنه شما برید در بقیه کشورهای اسلامی، حتی امروز برید به عربستان سعودی، برید اردن، مصر، سوریه، مگر اونا مسلمان نیستند؟ مگر مسلمانان هند مسلمان نیستند؟ مگر مسلمانان سایر کشورهای همسایه، حالا به غیر از طالبان و افغانستان، مسلمان نیستند؟ چه کسی آمده اینها رو اجبار کنه که این طور لباس بپوشن که تو ازشون میخوایی؟ این آقایون اسلامی رو که من بهش اعتقاد ندارم. چرا؟ برای اینکه اگر شما هم مثل من حداقل ترجمه قرآن رو چند بار خوانده باشید، متوجه میشید که جز خشونت، جز تهدید، جز مازوخیزم، سادیسم در این دیانت چیزی نیست. این چه خداییه؟ این چه دینیه که میگه من تو رو میسوزونم، وقتی خوب سوختی پوست و گوشت نو برات میذارم که دو مرتبه بسوزه و دو مرتبه بسوزه؟ حتی ای کاش همین حرف جنون‌آسا، همین حرف سادیستیک ایده خودشون بود. اینم از افسانه های قدیم یونان گرفته بودند. بگذاریم، سر تا سر این کتاب آسمانی جز حمایت از پایین تنه پیامبر اسلام و جز تهدید مردم به بدترین آتش ها شما چیز دیگری نمیبینید. اون جامعه چون زن براش نانخور زیادی بوده، مرد منفعت بیشتری برای جامعه داشته، توجهش به مرد بیشتر بوده، به قرآنش هم سرایت کرد. در نتیجه باز مؤمنین مسلمان در بهشت، مردها مزیت بیشتری دارن، امتیازات بیشتری دارد تا زنها، و
ولی این دین از جامعه ای بلند شده که زن رو زنده به گور می کرده. الان از همین آقایون در قرن 21 که میخوان از ابزار مدرنیته استفاده کنن برای حفظ بقای خودشون و دست گدایی به طرف دانش های مختلف دنیا دراز کردند و پولشون میدن و میخرند، همین آقایون رو ازشون بهشون بگید که آقا زنان امروز ایران میخوان مثل زنان پیامبر اسلام لباس بپوشن، به تو چه؟ زنان ما، زنان امروزی ایران میخواییم عین مطابق لباسهای زنان پیغمبر بپوشیم. حرفی داری؟ تو که به سنت وصلی، تو که آدم میکشی میگی پیغمبر ما آدم میکشت، حیله میکنی میگی پیغمبر ما حیله میکرد. همه این خلقیات عرب جاهلیت و اووردی سنجاق کردی به دین و داری به جامعه تحمیل میکنی. چی ساختید؟ یک جامعه ای که پدر فرزند میخوره. شما پدران فرزند خور تا کجا میخوایید بمانید؟ بعد میخوایید چه بکنید؟ یک چیز برای من مسلمه، اگر تحول عظیمی در ایران رخ بده همین موضوع. چرا؟ برای اینکه زنان ایرانی برای دفاع از حقوق خودشون، برای دفاع از هستی خودشون و برای مبارزه با چنین جهل کثیف عقب مانده‌ای روز به روز فعالتر میشن و روز به روز مقاومتر میشن و روز به روز به جسارت و جرأتشون اضافه میشه. اگر دو سال پیش دو سه نفر دختری تک و توک رفتن رو سریاشون رو در آوردن حالا و نمایش دادن، حالا به صورت گروهی دارن این کارو میکنن و من در حیرتم که در همین کشور ما یک اتفاقاتی افتاده. من نمیخوام پیشنهاد آدم کشی بدم، من نمیخوام پیشنهاد جنگ داخلی بدم، ولی وقتی یک انسانهایی این رو بگم تأسف بزرگ من اینه که مهسا به دست یک ایرانی دیگه داره کشته میشه. میدونید یعنی چی؟ یعنی اینها آمدن سازوکارهایی به وجود آوردن که گروهی از ایرانیان گروه دیگری از ایرانیان رو بکشن و تا به حال دیدیم که چنین بوده و چنین شده و هزاران نفر ایرانی به دست هزاران نفر ایرانی دیگه شکنجه شدن، زیر شکنجه مردن و یا اعدام شدن. خب پس این سازوکار و این دولت به وجود آورده. اگر من امروز به خودم حق میدم که یک مثال تاریخی بزنم، فقط همین، هیچ پیشنهادی هم ندارم، اون این است که در زمان صفویه یک دوره 20 ساله تبریز دست عثمانی ها بود. شاه عباس سالیان سال صبر کرد، زحمت کشید، لشکر درست کرد، سپاهیانش رو تربیت کرد، توپریزی ها رو درست کرد، توپریزی متحرک ایجاد کرد، چه و چه، و رفتن و جنگیدن و عثمانی رو از آذربایجان بیرون کردن و تبریز رو مستقل کردن. خیالشون راحت شد و پادگان هایی در تبریز گذاشتن و برگشتن. وقتی کل سپاه ایران از تبریز برگشت، عثمانی ها دو مرتبه برگشتن به تبریز. این بار دیگه سازوکار تغییر کرد، این بار همه تبریزی ها مأمور شدند که از آب و خاک خودشون دفاع کنند.
مردان تبریزی تو شال کمرشون یک کارت گذاشته بودن، تو آستینشون یک جایی پنهان میکردن، از ایوونها بامها نگاه میکردن این گشتی های عثمانی رو که میدیدن، از اون ارتفاع خودشون میداخلن روش و با کارت میکشتنش. فقط 4 روز طول کشید، فقط 4 روز طول کشید، با خرجی 1000 کمتر از لشکرکشی شاه عباس. عثمانی ها از تبریز رفتند. آقایون هیئت دولت، آقایونی که میشینید از این نظام دفاع میکنید، ممکنه چنین روزی در این مملکت خدا نکنه برسه، ولی اگر چنین روزی در مملکت برسه و دو طرف ایرانی بخوان هم دیگر رو بکشن و جنگ داخلی رخ بده، با مصیبت ها، با مصیبت ها. این مردم مردم نجیبی هست، این مردم تحملشون بی نهایته. در طول تاریخ دیدیم که ما تحمل بسیار زیادی داریم، رنج رو میپذیریم، درد رو میپذیریم، ولی یک جایی دیگه بلند میشیم. امروز من این اعتقاد رو دارم که مبارزه زنان ایران هر چقدر در خون روش بدن میشه براشون یک سرمایه. مهسا دست رفت، اما خون مهسا یک انقلاب رو آبیاری میکنه و خون مهساها، در این من هیچ تردیدی ندارم. و وای به اون روزی که این خشم همگانی شعله ور بشه و اون وقتی که سنگ روی سنگ باقی نخواهد ماند. هیئت حاکمه ای، دولتی که به اسم دین، وقتی میگیم دین در کنارش اخلاقیات، تنزیه انسانی، نه این حرفا میچسبه بهش، آخه متاسفانه میاد روی کار، حقوق حقه نیمی، با قول آقای دکتر، نیم بیشتری از جامعه رو میخواد ازش سلب کنه، همه حقوقش رو میخواد ازش سلب کنه. مسئله فقط یک لچک به سر کردن و روسری به سر کردن و این حرفا نیست، کارهای دیگری کرده که در پس پشت تحمل زنان ایرانی و مردان با شرف ایرانی پنهان مونده، سر جاشه، هیچ حقی تو این زندگی نداره، حتی اگر شوهرش کتکش بزن و بره پیش قاضی. قاضی این مواردش رو من دیدم که عرض میکنم، زن اگه بره به قاضی بگه آقای قاضی شوهرم من رو کتک زد، که آنن بلافاصله باید مرد رو دستبند بزنن ببرن زندان و بعد اون مرد وکیل بگیره و وکیله ثابت کنه که نه نزده، اصلا دستش رو دراز نکرده، حتی اینطوری هم نکرده، ولش کنن، یا وکیل اون زن ثابت میکنه که نه این زده، اینم آثارش، 8 سال 10 سال بره زندان. در دنیای متمدن وضعیت این شکلیه، اما در کشور من زن میره پیش قاضی میگه آقای قاضی شوهرم منو کتک میزنه، قاضی ازش میپرسه چه کار کردی که زده، یعنی زدن یه امر مسلم، فقط اگر نابجا زده باشه دیگه بده، ولی مواردی هست که میتونه بزنه، میگه چی کار کردی که زدت. زن میخواد بره بگه آقا من به عذاب آمدم، میخوام جدا شم از همسرم، میگن برو رضایت شوهرتی بیا. از بیخوبون حقوق زن رو بریدند، از بیخوبون زن رو از هیته زندگی به بیرون انداختند. برای این در جامعه ای که برای انسان
به طرز بربرهای 2000 سال پیش میان دیه میگذارند، که خود این امر چقدر مسخره است. و اون دیه رو هم بر اساس قیمت شتر میگذارند که مبادا از سنت پیغمبر دور بیفتند. حالا همینا میان دیه زن رو نصف میذارن، شهادت زن رو نصف میذارن. اگر 4 تا شاهد عادل لازمه که اینا باید مرد باشن، 8 تا شاهد زن لازمه. اگر 8 تا شاهد زن بیان برن بگن آقا ما دیدیم که این جرم اتفاق افتاده، هنوز قاضی قبول نمیکنه، برای اینکه تو این جمع شاهدها مردی وجود نداره. تمامی حقوق زن رو ازش سلب کردند. حق انتخاب لباس کوچکترین و جزئی ترینشه، اما چون حکومت این یکی رو قرص گرفته، عنانش رو در دست و میخواد کنترل کنه، به نمایش گذاشته شده، بزرگ شده، بزرگتر از مسائل دیگر شده. مملکتی که شما هموطنان من این رو بدونید که در اروپا، در آمریکا یک مرد نمیتونه بره به قاضی بگه که چون زن من خیانت کرده من میخوام ازش جداشم و هیچ حقی هم بهش ندم. قاضی بهش میگه که آره این به تو خیانت کرده، حتی نمیخواد با تو زندگی کنه، از هم دیگه جدا میشید. ولی طبق قانون این قسمت از اموال، 50% اموال مال توه، 50% مال اونه. قاضی به یک مرد آمریکایی گفته که به تو چه مربوطه که این ماهی 20,000 دلاری که تو به زنت میگی چگونه خرج فرزندش میکنه؟ او مسئول فرزند طبق قانون، چرا فضولی میکنی به کارش؟ حتی اگر اون مرد بره به قاضی بگه آقا به من گفتید ماهی 20,000 دلار بابت هزینه نگهداری بچم بدم به این خانوم بابت حسانت فرزند، ولی این خانوم میره لباسهای شیشی برای خودش میخره، به بچه من نمیگه. قاضی در چنین موردی میگه به تو چه مربوطه که اون خانوم این پول رو میخواد چگونه خرج بکنه؟ برای اینکه حسانت این فرزندان دست اونه، خودش میدونه. دنیا داره در این مسیر میره. اون وقت به دلیل اینکه تو این جامعه بربریت زده، تو این جامعه بربر، اصلا اگر زنی پوست بدنش مالیده شه به پوست بدن یه مرد دیگه، میخوان زمینو چال کنن، بکننش تو زمین سنگسارش کنن. حالا تو این 42-43 سال شما دیدید که یه مرد رو سنگسار کنن؟ چه در اینجا چه در افغانستان، اونجایی که این کاری میکنن. قوانین اسلامی که برای زنا، زنای محسنه، نمیدونم زنای کوفت و زهرمار مجازاتهایی گذاشته، شما آمار بگیرید ببینید آمار گردن زدنها در عربستان برای مردها بیشتر بوده یا برای زن. گناه همیشه از اونه. چرا؟ برای اینکه در اصل، در پایه اینطور آمده که زن انسان درجه دویه که برای کامل شدن خلقت آفریده شده. حالا این پرت و پلا رو یا آدمی گفته و گفته که این رو جبرئیل آورده به من گفته که اصل این کار دروغ محض بوده. کدوم جبرئیل؟
این جبرئیل دیگه چرا بدن نیومد؟ این کجاست؟ این جبرئیلی که هر بالش 60 فرسخه، این جبرئیلی که باید از مرتب از این جو زمین عبور کنه بره و بیاد و نسوزه، آخه اینا رو یه خورده فکر کنید. با این مهملات مغز نسل بعد از نسل بشریت رو پوچوندن، پوچ کردن و امروز به قدرت رسیدن طالبان، جمهوری اسلامی و امثال هم در جاهای دیگه که من زیاد نمیدونم و دارن انسان کشی میکنن، دارن فرزند خاری میکنن. در حقیقت وقتی تو میگی انسان، این چه انسانیه که میخواد دنباله گرفتن حقش مشتشو گره کنه؟ جوونه. من پیرمردی تو خونه گرفتم نشستم و دیدیم در این 43 سال که چند ده هزار نفر جوان ایرانی به جرمهای مختلف کشته شدن، تیرباران شدن، دار زده شدن، زیر شکنجه مرد. به این الان که من دارم با شما صحبت میکنم، بسیارانی در میان شما هستن که خواهند گفت که خب آخه اینا یه جرمی هم کرده بودن، بعضیشون کمونیست بودن، بعضیشون دشمن بودن، با دشمن خارجی تماس داشتن. عزیزان من، در طول تاریخ ایران بهانه تمام امیران، شاهان، امپراتوران در شکست‌های بزرگ بهانه‌هایی بوده که طبیعت آفریده. اگر تاریخ رو از آغاز تا کنون خوانده باشی، در تمام جنگ‌هایی که ما شکست خوردیم، باد مخالف وزیده به چشم سپاهیان ایران و امثال هم. در این 150 سال اخیره که مد شده که بگن دشمن خارجی، دشمن خارجی، یک نفر رو پیدا کنید، یک نفر ایرانی رو با اسم و رسم پیدا کنید که این آدم مثلا با دولت آمریکا، اسرائیل، روسیه، انگلیس در تماسه و اونا بهش فرمان میدن که دوباره این حرف رو بزن. یک نفر هم نمیتونید شما پیدا کنید، برای اینکه دستگاه‌های اطلاعاتی و دستگاه‌های جاسوسی دنیا هزار هزار بار با هوش‌تر از این حرف هستن که چنین دست و چنین عمل احمقانه‌ای بزنن. اونا بلدن کار خودشون رو، ولی من ناصر شاهین‌فر که بگیرن، اولین تهمتی که میزنند همینه: دشمن، دشمن خارجی، تماس با دشمن، ارتباط با دشمن خارجی. دشمن خارجی کو؟ دشمن خارجی کجاست؟ 43 سالی که شما میگید دشمن خارجی، این دشمن خارجی کیه؟ همه دنیا به شما لبیک گفتن، همه دنیا به شما کمک کردن، همین آمریکایی ها در پاریس اومدن شما رو ملاقات کردن، شما رو تایید کردن، به شما کمک مالی کردن، همین اسرائیل در آغاز جنگ ایران و عراق به شما اسلحه داد. شما از روی ناتوانی، ناتوانی های خودتون رو خلأش رو با یک دشمن خارجی پر کردید. شما مردم ایران از خودشون بپرسن که چرا باید حکومت کشور ایران، کشوری که در جهان امروز به هزاران رشته مختلف علمی، دانشگاهی، تکنولوژیک نیاز داره، بیفته دست آدم‌هایی که درس خارج بلدن؟ حالا یه کسی هم نیست که بگه که خیلی خوب، زیر این عنوان درس خارج چی ها نوشته شده؟ چیه؟
سر سوزنی مردم شناسی توش هست، انسان شناسی توش هست، سر سوزنی قضاوت و عدالت توش هست، سر سوزنی راهنمایی برای رفتن به طرف تکنولوژی هست. خب مردم ایران باید یک ملت ها رو، موقعیت ها رو، حکومت ها رو با همدیگه مقایسه کنند، با یه عنگ یه کسی رو رد نکنن، یه کسی رو قبول کنن. بله کشور چین کشور کمونیستی بود، ماو دیکتاتور بود، این هر آدم کش چه، ولی از سال 1960-1970 که رهبران همون حزب کمونیست تصمیم گرفتن برنامه ریزی هایی بکنن و کارهایی بکنن، ببینید چه کار کردن، ببینید که از تمام دنیا جلو زدن. امروز کارهای بسیار بسیار سخت ساختمانی تکنولوژیک، پلهای عظیم، تونلهای عظیم، پلهای روی دریا رو کشورهای بسیار پیشرفته مثل فنلاند، نروژ دارن به چین سفارش میدن. یه خورده حواسمون رو جمع کنیم. اون که دین نداره، اون که پیغمبر نداره، اون که جبرئیل نیومده در طرف خدا به پیغمبرش بگه چند تا زن بگیر یا چند تا نگیر، اون که جبرئیلش اون نیومده به پیغمبرشون بگه که تو نمیتونی خودتو از زنان محروم کنی، با هر زنی میخوایی بخوابی بخواب، این مربوط به رعیته، مربوط به تو نیست. این آیه های قرآن شما ایناست. این مجموعه معلومات، این مجموعه اطلاعات سبب میشه که یک آیت الله عظمای نمیدونم چیچی و چیچی میاد میشینه توی تلویزیون ایران و حرفایی میزنه که من اصلا خجالت میکشم، نسبتهایی به زن میده، اصلا در آفرینش زن چه اتفاقی افتاده، زنها شبیه، خیلی معذرت میخوام من خودم شنیدم ولی نمیتونم تکرار کنم، ما اسیر چنین جانورانی قرار گرفتیم که به نسبت حیوان میده به نیمی از جامعه، که این نیمی از جامعه توش زنانی هستن که از نظر علم، دانش، هنر هزار برابر از این آقا بیشتر ارزش دارن برای جامعه. این دنیای واژگونه، اینا رو ما خودمون ساختیم برای خودمون و خودمون میبایست عوضش کنیم. این پنبرم هممون باید از گوشمون در بیاریم. مهسا رو کشتن، 100 تا دیگه مثل مهسا رو بکشن، آمریکا نمیاد لشکر کشی کنه بگه شما مهساها رو کشتید باید برید بیرون. اون دنبال منافع خودشه، دنبال زندگی خودشه، اون روی گاز و برق و واردات و صادرات حساب میکنه، روی پایگاه‌های نظامیش حساب، روسیه هم همینطور، چین هم همینطور، فرانسه و این همه دنبال زندگی خودشونن. هر دولتی وظیفه داره دنبال زندگی مردمش باشه. این من و توییم که اون چیزی که ساختیم باید یا تعمیرش کنیم، اگر تعمیر نمیشه خرابش کنیم و سر بسازیمش. میبخشید آقای دکتر.